سلام خدمت دوستان عزیز. با بحث فاکتورگیری خدمتتون هستم. این بحث خیلی آسونیه که دفعه قبلم حالا بهش خیلی توجه کردیم، منتها اسمشو به شما نگفتم. فاکتورگیری یعنی چی؟ یعنی تبدیل جمع و تفریق به ضرب، برعکس اتحادها. ما مثلا اتحاد مربع رو داشتیم که آ به علاوه بی به توان 2 بود، میگفتیم میشه آ2 به علاوه 2آبی به علاوه بی2. حالا الان فاکتور، اگه تو سوال بگه فاکتور گیری کنید یعنی چی؟ یعنی میاد به ما آ2 به علاوه 2آبی به علاوه بی2 رو میده، ما تشخیص میدیم که این مساوی آ به علاوه بی به توان 2. به همین سادگی که ما تو مباحث قبلی هم دقت کنید، هر کدومو که مثلا اتحاد مکعب رو رفتیم فاکتورگیریش هم انجام دادیم. برای هر کدوم از اتحاد ما آموزش فاکتورگیریش رو انجام دادیم. الان میخوام به یه سری نکات پایه و استاندارد فاکتورگیری بپردازم که از 0 تا 100 رو پوشش داده باشیم. الان به عنوان مثال سوال از ما میخواد که الان x2 به علاوه 3x رو ما فاکتورگیری روش انجام بدیم. فاکتورگیری یعنی چی؟ اینجا پرانتز باز میکنم. فاکتورگیری یعنی پیدا کردن عوامل مشترک. ما فقط باید عوامل مشترک رو پیدا کنیم. الان تو x2 به علاوه 3x چی مشترکه؟ خب x مشترکه دیگه. یه دونه هم این x2 توش xه، هم 3x تو دلش xه. خب یه x این مشترکه شد. من پرانتز باز میکنم، باقی چیزهایی که میمونه رو پیدا میکنم. ببین الان x2 من این x رو کشیدم بیرون، میگم که چی بذارم الان اینجا که این ضرب در این x بشه، بده من بده x2. خب x میذارم. متوجه شدید؟ یعنی الان اینجا من دوباره x بذارم، این x در این ضرب شه یا فرق نداره این در این ضرب شه، به ما همین رو باید تحویل بده، چون پرانتزم یعنی ضرب. خب اینجا به علاوه است، همین رو به علاوه میکنم. x هم که این هم 3x هم توش این x هست دیگه، پس اینجا هم یه 3 میذارم که الان این دوباره ضرب در این شه، اینو به من تحویل میده. به عنوان مثال الان 8x2 به علاوه 4x. خب هم x اینجا داره هم این داره. 8 و 4 هم دقت کنید به هم شبیه هن. چرا؟ چون تو 8 4 وجود داره، تو 4 هم 4 وجود داره. پس من یه 4 از اینا میکشم بیرون، یه دونه x 4 چون 8 و 4 تو دل جفتشون 4 هست، x2 توش x هست، x هم توش x هست. پرانتزمو باز میکنم. خب نوبت میرسه به این. خب من یه 4x از 8x2 کشیدم بیرون، چی میمونه؟ ببینید یه 2 میمونه، یه دونه x. این 2 ضرب در 4 بشه، این 8 رو به من میده. این x هم ضرب داره این x میشه، این x2 رو میده. یعنی در کل 4x ضرب در 2x میشه 8x2. همون رو باید بهم تحویل بده. اینجا جمع دارم، جمع میکنم. 4x از این کشیدم بیرون، چی میمونه؟ یه دونه 1 میمونه. چرا که این 1 ضرب در 4x چیه؟ همین رو باید به من تحویل بده. بریم سراغ بعدی. 7x به علاوه 2x به علاوه x2. خب تو اینا چی مشترکه؟ ببینید یه نکته بگم، ما هر عددی که دلمون بخواد میتونیم این پشت این پرانتزا بذاریم. یعنی لازم نیست حالا اینجوری بگم که حتما مشترک باشن. خب مفهوم فاکتورگیری همینه، تبدیل جمع و تفریق به ضرب. یعنی چی؟ یعنی من یه عامل ضربی بندازم پشت این پرانتزه که تک تک اینا رو آبشاری یه موقع با هم جمع کردم، همینو به من تحویل بده. الان تو اینا من ببین یه چیز سلیقه‌ای هم هست، یعنی لزوما فکر نکنید حتما باید از یه چیزی خاصی فاکتور بگیریم. مثلا الان 7x به علاوه 2x به علاوه x2، من میگم تو هر سه تاشون یه x هست. اگه x میخواستم بگیرم، خب این x نداره و من باید در آخر اونجا یه جوری اون عددمو حدس بزنم که ضرب در x بشه به من x2 بده.
حالا اینو در مثالهای بعدی بهتون توضیح میدم. پس الان یه x2 فعلا عامل مشترک من در نظر میگیرم. خب 7x یه 7x میمونه، از 2x یه دونه 2x میمونه، علامتاش هم دقیقا مساوی با علامتایی. پس از 2x یه 2x میمونه که ضرب در x2 بشه به من 2x رو بده. برای x2 هم که 1 میمونه. پس این شد این فاکتور گیری. حالا من الان اینجا دل بخوایی، خب من دلم میخواد، هیچ دلیل دیگه ای نداره، دلم میخواد از مثلا اینجا از x فاکتور بگیرم. شما میگین اینجا که x نداره، اینجا چیکار میکنم؟ خب حالا جمله اول الان 2x یه 2 به ضرب شه 2x رو من میده، اینجا جمع میکنم. خب اینجا 3x نداره که، من میگم اب نداره، یه دونه 3x رو مگه ضرب کنم به من این 3 رو میده. ببینید الان این x ضرب در 3x بشه، این x تو ذهنمون این با این خط میخوره صورت در مخرج و به ما همون 3 خالی رو میده. پس یه چیز دل بخواهیه. بعضی موقع برای عددها هم حالا نه به این شکل ولی تو ذهنمون فاکتور گیری میکنیم. مثلا 300 به علاوه 600 تو ذهنمون، من مثلا میخوام از 300 یه فاکتور گیری کنم، میگم جمله اولش که یه یکه دیگه که ضرب در 300 ضرب در 1 میشه، همین 300 رو به من میده. جمله دوم چی؟ یه 2 که این 2 در واقع ضرب در 300 شه به من 600 رو میده. پس واقعا سخت نیست. حالا اینجا من اینجا دوباره میگم دلم میخواد از به عنوان مثال از x2 فاکتور گیری کنم. x2 خب از اینجا که 5 ضرب کنم جمله اول رو میده، از اینجا یه دونه 6 x ضرب کنم به من 6x رو میده. یعنی x2 رو بخوام ضرب در 6x کنم که یه دونه x این با یه دونه میره به من 6x میده. برای این جمله هم که یه دونه 3 در x2 که این x2 بخواد تو این ضرب شه، این با این حذف میشه و اون 3 خالی رو به ما میده. پس فاکتور گیری یه چیز سلیقه‌ایه. شما باید هم به حالت اتحادها هم به شکل دلخواه اینو بلد باشید که امیدوارم همین نکات اصلی رو متوجه شده باشید. حتما نظراتتون رو به ما بگید. تا آموزش‌های بعدی، خدا نگهدار.